اگه الان اینجا یا داری این حرفا رو میشنوی، احتمالاً یا خودت داری تو آتیش هروئین میسوزی یا داری خاکستر شدن کسی رو میبینی که تمام زندگیت بوده. هروئین اون رفیق نامردیه که تو روزهای تاریک و تنهاییت، وقتی دنیا داشت روی سرت خراب میشد، اومد و بهت قول داد که همه دردهات رو میشوره و میبره. بهت قول یه آغوش گرم، یه بی‌حسی مطلق و یه بهشت همیشگی رو داد. اما این بهشت یه دروغ بزرگ بود. تو خیلی زود فهمیدی که برای اجاره کردن اون بهشت باید تمام آبرو، روح، بدن، روابط و آیندت رو گرو بذاری. هروئین تو رو آروم نکرد، تو رو تو خودش بلعید. من قراره تو این ویدیو دقیقاً بهت بگم که چه اتفاقایی تو لایه‌های زیرین ناخودآگاهت افتاده که تو رو به سمتی کشونده تا زندگیت رو تو اختیار این ماده بذاری. تو بدنت چه فاجعه‌ای داره رخ میده و چطور قراره گام به گام و علمی بدون اینکه تو درد و کابوس خماری غرق بشی حق زندگیت رو از دهن این اژدها بکشی بیرون. پس ازت میخوام تمام گاردت رو پایین بیاری، تمام انکارها رو بذاری کنار و چند دقیقه بدون قضاوت فقط بهم گوش کنی. قبل از اینکه بخوام راجع به بدن، شیمی مغز، مسکن‌ها و داروها صحبت کنم، باید بریم سراغ اون اتاق تاریکی که تو اعماق روانت داری و سالهاست درش رو قفل کردی. هیچ کس یه روز صبح از خواب بیدار نمیشه و با خودش نمیگه من تصمیم دارم امروز زندگی خودم رو با هروئین نابود کنم. اعتیاد به هروئین همیشه یه پاسخ به یه درد عمیق‌تره. هروئین یه راه حل اشتباه برای یه مسئله کاملا واقعی تو روان توه. وقتی از دیدگاه روانکاوی به فردی که درگیر هروئین شده نگاه میکنیم، قبل از هر چیزی با یه زخم یا ترومای سرکوب شده مواجه میشیم. این زخم میتونه مال دوران کودکی باشه. احساس دیده نشدن، رها شدگی، احساس بی‌ارزشی مطلق یا تجربه یه تحقیر و خشونت عمیق که سیستم عصبی تو اون زمان توانایی هضمش رو نداشته. تو اون درد رو زیر تلمبار احساسات سرکوب کردی، اما اون درد زیر خاکستر بیدار بود و داشت تو رو از درون میخورد. هروئین دست روی دقیقاً همون نقطه‌ای میذاره که انسان بیشترین نیاز رو بهش داره. نیاز به امنیت و آغوش مادرانه. تو ادبیات روانکاوی حالت سرخوشی اولیه هروئین رو که بهش اصطلاحاً راش میگن، شباهت بی‌نظیری به حالت آرامش و بی‌نیازی مطلق نوزاد داره که تو آغوش ایمن مادر شیر میخوره و تمام جهان بیرونی با همه تهدیدهاش براش محو میشه. هروئین یه آغوش کاذب، شیمیایی و فوق‌العاده قوی ایجاد میکنه. اون بهت میگه که تو لازم نیست با خشم و ترس‌هات روبرو بشی. لازم نیست با احساس ناکامی شغلی، عاطفی یا سرخوردگی‌های مالی بجنگی. تو فقط من رو مصرف کن و من یه دیوار شیشه‌ای ضخیم بین تو و تمام اضطراب‌های جهان میکشم. این ماده برای کسایی که از بی‌حسی عاطفی رنج میبرن یا برعکس هوش هیجانی و حساسیتی دارن که رنج جهان رو چندین برابر بقیه احساس میکنن، حکم یه مسکن روانی رو داره. بیایید با هم سناریوهای واقعی زندگی رو مرور کنیم تا ببینیم چطور این الگو کار میکنه. مردی رو تصور کن که تمام عمرش تلاش کرده فرزند شایسته‌ای باشه، همسر خوبی باشه یا تو کارش موفق بشه، اما همیشه با یه صدای درونی دست و پنجه نرم میکنه که بهش میگه تو هیچ وقت به اندازه کافی خوب نیستی. این فشار و ناامنی مزمن روانی یه روز توی یه نقطه از فروپاشی وقتی با یه شکست عاطفی یا مالی همزمان میشه، فرد رو به سمتی میبره که دنبال یه خروجی اضطراری باشه. یا زنی رو در نظر بگیر که تو دوران کودکی سوء استفاده روانی یا جسمی رو تجربه کرده و سالهاست با ناآرامی و حس ناامنی عمیق تو بدنش زندگی میکنه. بدن اون زن همیشه تو حالت جنگ یا فراره تا
اینکه یه روز با هروئین آشنا میشه و برای اولین بار تو زندگیش حس میکنه بدنش آروم گرفته و اون صدای وحشتناک درونش خفه شده. هروئین این خلاها رو پر میکنه، اما قیمت این پر کردن کاذب گرفتن تمام هویت واقعی توئه. کسایی که جذب هروئین میشن معمولا یه الگوی رفتاری مشترک دارن: فرار از مواجهه مستقیم با احساسات منفی. این افراد مهارت روانی لازم برای هضم کردن غم، ناکامی، تنهایی و خشم رو یاد نگرفتن. جامعه و خانواده به اونها یاد ندادن که غمگینی یه فرایند طبیعیه و میشه از دلش عبور کرد. در نتیجه وقتی یه موج سنگین از احساسات منفی سمتشون میاد، به جای اینکه روی موج سوار بشن، شیرجه میزنن تو اقیانوس بی‌حسی شیمیایی. هروئین به تو احساس قدرت کاذب میده، نه از این جهت که تو رو مثل محرک ها پر انرژی کنه، بلکه از این جهت که تو رو نسبت به تمام ناتوانی‌هات بی تفاوت میکنه. تو وقتی مصرف میکنی دیگه برات مهم نیست چه بدهی‌هایی داری، چه روابطی رو خراب کردی یا چقدر از آرزوهات عقب افتادی. این بی‌تفاوتی مطلق همون تله روانشناختیه که تو رو تو زنجیر خودش نگه میداره. اما راز اصلی درمان اینه که تا زمانی که ما این زخم زیرین، این ترومای سرکوب شده و این عدم تحمل احساسات رو کشف و درمان نکنیم، جسم تو حتی اگه از ماده پاک بشه، روح دوباره و دوباره تو رو به سمت اون بی‌حسی مرگبار میکشونه. حالا باید پرده روان رو بزنیم کنار و با دید پزشکی به داخل مغز و بدنت نگاه کنیم تا ببینیم وقتی هروئین وارد سیستمت میشه دقیقاً چه بلایی سر این ماشین پیچیده میاره. مغز انسان به طور طبیعی دارای سیستم پاداش و گیرنده های خاصی به اسم گیرنده های اوپیویدی یا اندورفینیه. اندورفین همون ماده‌ایه که وقتی ورزش میکنی، وقتی با دوستت میخندی، وقتی یه غذای خوشمزه میخوری یا وقتی پات به جایی میخوره و بدنت خودش درد رو تسکین میده، به مقدار بسیار کم و کنترل شده تو مغز آزاد میشه تا تو احساس لذت و آرامش کنی. وقتی تو هروئین رو استفاده میکنی، این ماده با سرعت نور از سطح خونی مغزی عبور میکنه. هروئین تو مغز بلافاصله به مورفین تبدیل میشه و مثل یک کلید دستکاری شده روی تمام گیرنده های اوپیویدی مغز قفل میشه. اما فرقش با اندورفین طبیعی چیه؟ طوفانی که هروئین ایجاد میکنه صدها برابر شدیدتر از کارکرد طبیعی مغزه. این ماده باعث آزاد شدن ناگهانی و عظیم دوپامین تو مرکز لذت مغز یا همون هسته اکومبنس میشه. مغز تو شوکه میشه، یه حس لذت و بی‌حسی وصف ناپذیر تمام وجودت رو میگیره. اما مغز انسان فوق‌العاده هوشمنده و همیشه دنبال تعادله. وقتی مغز میبینه که یه ماده خارجی داره اون رو با این دوز بالا بمباران میکنه، برای اینکه خودش رو نجات بده و نابود نشه دست به یه اقدام دفاعی میزنه. یعنی تولید طبیعی دوپامین و اندورفین رو کاملا متوقف میکنه و تعداد گیرنده های خودش رو کم میکنه یا از کار میندازه. اینجا پدیده‌ای به اسم تحمل یا تولرانس اتفاق میفته. تو بعد از یه مدت میبینی که اون دوز اولیه دیگه هیچ حس لذتی بهت نمیده و مغزت حساسیتش رو از دست داده و گیرنده هاش کم شدن. حالا تو مجبور میشی دوز مصرفت رو بالاتر ببری، فاصله مصرفت رو کمتر کنی یا حتی روش مصرفت رو تغییر بدی تا فقط بتونی به یه حالت معمولی برسی. نه حتی برای بیشتر لذت بردن، بلکه فقط برای اینکه بتونی روی پاهات بایستی و از درد و فروپاشی جسمی جلوی دیگران جلوگیری کنی. تو این مرحله تو دیگه برای لذت مصرف نمی کنی. تو داری مصرف می کنی تا احساس فلج کننده خماری رو تجربه نکنی. اما تغییرات فقط به مغز محدود نمیمونه. اثرات جسمی هروئین خیلی سریع روی تمام ارگانهای بدنت و چهرت خودش رو نشون میده. چهره‌ای که شاید تو آینه دیگه برات آشنا نباشه.
تو کوتاه مدت هروئین ضربان قلب و تنفس رو شدیداً پایین میاره. مردمک‌های چشم رو به شدت تنگ و سوزنی میکنه. دستگاه گوارش رو فلج میکنه و باعث یبوست‌های مزمن و دردناک میشه و رفلکس سرفه رو از بین میبره. تو میان مدت و بلند مدت چهره فرد شروع به تغییر میکنه. رنگ پوست زرد و کدر میشه. به خاطر سوء تغذیه شدید و از دست رفتن اشتها عضلات تحلیل میرن و فرد لاغری مفرط و استخوانی پیدا میکنه. تورم و تیرگی شدید زیر چشم‌ها ایجاد میشه. رگ‌های دست و پا به خاطر تزریق‌های مکرر خراب و سیاه میشن و سیستم ایمنی بدن به شدت افت میکنه، طوری که ساده ترین عفونت‌ها میتونن بدنت رو زمینگیر کنن. از طرف دیگه خواب طبیعی تو کاملا نابود میشه. تو وارد یه حالت نیمه هوشیار و کابوسوار میشی که نه خواب واقعیه و نه بیداری. هروئین محور هورمونی بدنت رو هم دستکاری میکنه. سطح تستوسترون و هورمون‌های جنسی به صفر میرسه و میل جنسی و توانمندی جسمیت کاملا خاموش میشه. اینا آژیر قرمزهایی هستن که بدنت به وسیله اونها داره با تمام وجود فریاد میزنه تا بهت بگه این سیستم داره از درون فرو میریزه. حالا که فهمیدیم چی به روانت گذشته و چه بلایی سر بدنت اومده، وقتشه که نقشه فرار از این جهنم رو بکشیم. اولین و مهمترین سوالی که هر فرد مصرف کننده یا خانواده‌اش میپرسه اینه که هروئین رو باید یکباره و ناگهانی قطع کنیم یا آروم آروم و تدریجی کمش کنیم. ترک تدریجی خود هروئین توسط خود فرد تو خونه تقریباً یه افسانه و تله بزرگ روانیه. چون هروئین یه ماده با نیمه عمر خیلی کوتاه و قدرت وابستگی روانی فوق‌العاده بالاست. وقتی تو تصمیم میگیری دوز هروئین رو کم کنی، بدنت به سرعت وارد یه خماری خفیف ولی مداوم میشه. تو این حالت چون خود ماده جلوی دستته و مغزت تو خماری شدیداً تحت فشاره، قدرت تصمیم گیری روانی به شدت افت میکنه. 99% افراد در مقابل وسوسه تسلیم میشن و نه تنها دوز رو کم نمی کنن، بلکه برای جبران اون حالت زجرآور دوز رو از قبل هم بالاتر میبرن. پس کم کردن تدریجی هروئین فقط باعث فرسایش روانی میشه. اما در مقابل ما 2 روش استاندارد بالینی برای ترک هروئین داریم. روش اول قطع ناگهانی یا اصطلاحاً ترک یابوییه که تحت حمایت دارویی غیر مخدری انجام میشه. تو این روش مصرف هروئین یهویی و 100% قطع میشه. تو این مسیر هدف ما اینه که با داروی جایگزین شبه مخدر جلو نریم، بلکه شوک قطع مصرف رو با داروهای غیر مخدری مثل داروهای تنظیم کننده سیستم عصبی، مسکنها و ضد اسپاسم‌ها که تو بخش بعدی توضیح میدم مهار کنیم. این روش برای کسایی مناسبه که مقدار و مدت مصرفشون کمتر بوده و انگیزه فوق‌العاده بالایی دارن و میخوان توی بازه زمانی کوتاه حدوداً 1 تا 2 هفته جسمشون رو کاملاً از هر گونه وابستگی پاک کنن. سختی و درد جسمی این روش تو 3 روز اول خیلی بالاست، اما دوره سمزدایی جسمی خیلی سریعتر انجام میشه. روش دوم کاهش تدریجی و جایگزینی بالینی زیر نظر مستقیم پزشکه. دقت کن اینجا منظور از تدریجی کم کردن هروئین نیست، بلکه جایگزین کردن هروئین با داروهای استاندارد پزشکی مثل B2 یا بوپرنورفین یا متادون تو کلینیکه. پزشک بر اساس دوز مصرفی تو یه دارو با نیمه عمر طولانی تجویز میکنه تا تو دیگه اون افت و خیزای شدید هروئین رو تجربه نکنی. بعدش بر اساس یه جدول زمانی مشخص و حساب شده دوز این داروی پزشکی هفته به هفته و گام به گام کاهش پیدا میکنه تا بدون تحمل دردای شدید و فلج کننده بدنت به آرامش برسه و گیرنده هات بازسازی بشن. هر روشی رو که انتخاب کنی مرحله 0 شکستن انکار و آماده سازی محیطیه. انکار بزرگترین دشمن توه. این فکرای گول زننده که نه من با بقیه فرق دارم رو بریز دور. اولین قدم عملی اینه که تو تمام ابزارها، سوزنها، پایپها، فویلها، ساقیها و تمام شماره تلفن‌هایی رو که تو رو به این ماده وصل میکنن رو برای همیشه نابود کنی.
با افرادی که باهاشون مصرف میکردی قطع رابطه کن و محیط زندگیت رو پاکسازی کن. بیا برنامه زمانی گام به گام رو از لحظه قطع مصرف با هم مرور کنیم. روز اول تا سوم اوج نبرد جسمی توه. اگر روش قطع ناگهانی رو رفته باشی، تو این 72 ساعت علائم جسمی یعنی اسهال، دلپیچه، تعریق، لرزش، درد عمیق استخوان‌ها و بیقراری شدید پاها به اوج میرسن. این دردا نشونه اینه که بدنت داره بیدار میشه و داره تلاش میکنه خودش رو سمزدایی کنه. تو این 3 روز وظیفه تو فقط و فقط دووم آوردنه. توی محیط امن و تاریک بمون. مایعات فراوان بخور و داروها رو منظم مصرف کن. از روز 4 تا پایان هفته اوج درد شدید جسمی شروع به افت میکنه. تب و لرزها کمتر میشن، اما بیقراری روانی، بیخوابی و افسردگی شدید خودش رو نشون میده. مغز تو خالی از دوپامینه و حس میکنی دنیا خاکستری و بی‌معناست. این احساس پوچی یه وضعیت دائمی نیست. این فقط مغز توئه که داره بازسازی میشه. از هفته اول تا ماه اول بدنت از نظر جسمی پاک شده، اما نبرد اصلی تو روانت شروع میشه. تو این مرحله یه پدیده به اسم وسوسه شدید یا وسوسه روانی به سراغت میاد. هروئین از طریق ناخودآگاهت با تو حرف میزنه و میگه فقط یه بار بزن برای اینکه حالم خوب بشه. برای کنترل وسوسه و جلوگیری قطعی از لغزش 2 تاکتیک عملی فوق‌العاده داریم. تکنیک اول به تأخیر انداختن 15 دقیقه‌ایه. وقتی موج وسوسه میاد اوج میگیره و بعد افت میکنه. تو اون لحظه بگو من فقط 15 دقیقه صبر میکنم و بعد تصمیم میگیرم. تو این 15 دقیقه بلا فاصله فضات رو عوض کن. برو زیر دوش آب سرد یا شروع کن به قدم زدن با سرعت بالا. تکنیک دوم فکر کردن به انتهای فیلمه. ذهنت تو لحظه وسوسه فقط اون چند دقیقه سرخوشی اول رو یادآوری میکنه. تو باید آگاهانه فیلم رو تا آخر پخش کنی. یاد تعریق، دردهای خماری، تحقیر، از دست دادن پول و نگاه‌های سنگین خانواده بیفت. انتهای فیلم رو ببین تا حباب وسوسه بترکه. تأکید جدی پزشکی من اینه که هر گونه پروتکل دارویی باید ترجیحاً زیر نظر مستقیم پزشک اجرا بشه، چون که شرایط قلبی و جسمی هر فرد متفاوته. حالا از نظر بالینی ما یه سری دارو داریم که میتونن تا 80% دردهای کابوسوار خماری رو کاهش بدن تا تو بتونی این مسیر رو با قدرت طی کنی. کلونیدین یکی از مؤثرترین داروهاست که علائم سیستم عصبی سمپاتیک رو کاهش میده و به شدت تعریق سرد، لرزش، اضطراب و بیقراری رو کم میکنه. دوز معمول اون تحت نظر پزشک معمولاً 0.1 میلی گرم هر 8 ساعته. برای دردهای شدید مسکنهای غیر کورتونی و غیر مخدری مثل ناپروکسن 500 یا ایبوپروفن 400 میلی گرم هر 12 ساعت توصیه میشه. برای کنترل اسهال و دلپیچه‌های شدید لوپرامید با دوز 2 میلی گرم بعد از هر بار دفع اسهال تا نهایتاً 8 میلی گرم در روز کاربرد داره. برای کنترل بیخوابی و بیقراری روانی شدید تو روزهای اول پزشک ممکنه برای یه مدت خیلی محدود حداکثر 1 تا 2 هفته از بنزودیازپین‌های سبک یا داروهای خواب‌آور غیر وابسته کننده مثل زولپیدم یا ترازودون استفاده کنه. داروهای جایگزین هم مثل بوپرنورفین یا متادون تحت نظر مستقیم کلینیک‌های سمزدایی میتونن فرایند ترک رو بدون درد و کاملا کنترل شده پیش ببرن. علاوه بر درمان دارویی، پروتکل مکمل‌ها برای بازسازی گیرنده‌های دوپامین و ترمیم مغز حیاتیه.
مصرف روزانه ان-استیل سیستئین با دوز 1200 میلی گرم تو 2 وعده به تنظیم گلوتامات تو مغز و کاهش شدید وسوسه کمک زیادی میکنه. مکمل التیانین با دوز 200 میلی گرم روزانه باعث آرامش اعصاب بدون ایجاد خواب‌آلودگی میشه. ویتامین های گروه B به خصوص B1 و B12 برای ترمیم سیستم عصبی آسیب دیده ضروری هستند. مصرف روزانه ویتامین دی با دوز 3000 تا 5000 واحد و همینطور منیزیم سیترات با دوز 400 میلی گرم قبل خواب برای کاهش گرفتگی‌های عضلانی و بهبود کیفیت خواب فوق‌العاده مؤثرند. از نظر رژیم غذایی و سبک زندگی تو هفته‌های اول سم‌زدایی بدنت به شدت دچار کم آبی و تخلیه املاح میشه. مصرف روزانه حداقل 3 تا 4 لیتر آب همراه با پودر ORS یا آب نارگیل و سوپ‌های رقیق و مغذی خیلی توصیه میشه. غذاهای با پروتئین بالا مثل تخم مرغ، سینه مرغ و یا حبوبات اسید آمینه‌های لازم برای ساخت مجدد دوپامین و سروتونین تو رو تامین میکنن. ورزش‌های سبک مثل پیاده روی، حموم آفتاب روزانه و تنظیم الگوی خواب فرایند دفع سموم رو سریع‌تر می‌کنن و از افسردگی سنگین بعد از قطع مصرف جلوگیری می‌کنن. یادت باشه راهی که پیش روته اصلاً ساده نیست، اما قطعاً ممکنه. هزاران نفر قبل از تو همین تاریکی مطلق بودن، تو همین دردهای استخونی میسوختن و فکر میکردن کارشون تمومه. اما امروز دارن یه زندگی آزاد، با عزت و پر از عشق رو تجربه میکنن. تو ضعیف نیستی، تو فقط یه جنگجوی خسته‌ای که تا امروز داشتی با سلاح اشتباهی میجنگیدی. فراموش نکن تاریک‌ترین ساعت شب دقیقاً قبل از طلوع خورشیده. این بدنی که داری، این مغزی که تو سرته، یه قدرت شگفت‌انگیز برای ترمیم و بازسازی خودش داره. فقط کافیه تو این فرصت رو بهش بدی و قدم اول رو برداری. من ازت میخوام همین الان تو کامنت ها برای من و برای همه کسایی که این ویدیو رو میبینن بنویسی که تو چه مرحله‌ای هستی. احساساتت رو بنویس، از ترسات بگو، یا برای ما بنویس که از همین امروز قراره چه قدم کوچیکی برای نجات خودت یا عزیزت برداری. این کامنت ها فقط یه متن ساده نیستن، اینا دست های گره خورده یه جامعه همدل و بزرگ هستن تا بهت یادآوری کنن تو این نبرد تنها نیستی. ما اینجا هستیم تا کنار هم این تاریکی رو تموم کنیم. موفق باشی.